پاییز فصل پوشیدن دامنهای شیکه. امروز تو این آموزش رسم الگوی اساس دامن تنگ بر اساس متد موله و رفع تمام ایرادهای اندامی دامن رو بهتون آموزش میدم تا دامن دیگه روی تن چروک نشه. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش تا انتها همراه من باشید. برای رسم الگوی دامن راسته یا دامن تنگ شما به یک سری اندازه احتیاج دارین. اولین اندازه‌ای که بهش احتیاج داریم اندازه دور کمره که روش اندازه‌گیری رو من قبلا توی یک ویدیو به طور کامل براتون توضیح دادم. لینک اون آموزش پایین قرار داره. اول اندازه هاتون رو به صورت دقیق بگیرید و بعد الگوی دامنتون رو بکشید. پس به دور کمر، دور باسن، قد باسن و قد دامن احتیاج داریم. برای قد باسن یه توضیح بهتون بدم. ببینید شما وقتی دور کمر رو اندازه زدید، دور باسن رو هم اندازه زدید، حالا فاصله دور کمر، فاصله کمر تا برجسته ترین نقطه باسنتون رو اندازه میزنین. اون نقطه میشه قد باسن. توجه کنید که باید فاصله کمر تا برجسته ترین قسمت باسن داره. باسن یه قسمتش برجسته تر از قسمت دیگه. منظور از قد باسن اندازه کمر تا اون نقطه‌ای که برجسته تر از سایر قسمت هاست. این مقدار رو که اندازه بزنید میشه قد باسن. حالا برای اینکه الگوی دامنم رو بکشم احتیاج به یک کادر دارم. کادر دامنم عرضش باید چقدر باشه؟ شما باید بیاین دور باسنتون رو هر چقدر که شد تقسیم بر 2 بکنید. این مقدار رو به اضافه 1 یا 2 سانت آزادی کنید. پس عرض کادری که من اینجا دارم به اندازه 1/2 دور باسن به اضافه 1 تا 2 سانت آزادی. حالا این 1 تا 2 سانت آزادی بستگی داره به نوع دامنتون و جنس پارچتون. اگر که جنس پارچه شما معمولی 1 سانت آزادی و اگر که جنس پارچه شما پارچه ضخیمی 2 سانت آزادی باید بدین. البته وقتی میگیم 1 سانت آزادی، چون دارین 1 سانت آزادی رو به 1/2 دور باسن میدین، به کل دامنتون، دور کمرتون در نهایت 2 سانت اضافه میشه. این نکته رو مد نظر داشته باشید. خب حالا طول این کات چقدر باشه؟ طول این کات به اندازه قد دامنه که قد دامن میتونه دل بخواه باشه. روی زانو، زیر زانو تا مچ پا یا هر چقدر که خواستین میتونین این کادرتون رو پس به عرض 1/2 دور باسن به اضافه 1 یا 2 سانت آزادی و به طول قد دامنتون ببندید. خب حالا میام از نقطه تلاقی این 2 تا خط به اندازه قد باسن پایین میام و علامت میزنم. پس اینجا میشه قد باسن پایین اومدم و علامت زدم. از اینجا هم به همین ترتیب و این 2 تا علامت رو به هم دیگه وصل میکنم. سمت راست میشه برای قسمت پشت و سمت چپ میشه برای قسمت جلو و این خط وسط پشته، این خط هم خط وسط جلو. حالا این عرض کادر رو هر چقدر که بود 1/2 دور باسن به اضافه 1 یا 2 سانت آزادی بود، هر چقدر که بود نصفش میکنم. اینجا علامت میزنم و به صورت یک خط صاف تا پایین امتداد میدم که این خط میشه خط پهلو. خط بالا میشه خط کمر و این خط هم میشه خط باسن. حالا باید پنس‌ها رو روی الگو مشخص کنم. خوبی متد مولر اونه که پنس‌ها به صورت دقیق مشخص میشه، همون ابتدای کار مشخص میشه و دیگه بعد از اینکه دامن رو دوختین نیازی به، معمولا توی 90% موارد نیازی به تنگ و گشاد کردن نیست، چون روی محاسبات دقیق این پنس‌ها مشخص میشن. ما 2 نمونه پنس داریم، یکی پنس‌های پهلو و یکی پنس‌های داخل الگومون که روی خط کمر ایجاد میشه. برای اینکه بتونم این پنس ها رو میزان دقیقش رو به دست بیارم به 2 تا اندازه احتیاج دارم، به اندازه 1/2 دور کمر و 1/2 دور باسن. ما دور کمرمون رو فرض کنیم داریم 68 تقسیم بر 2 میکنیم میشه 34. این میشه 1/2 دور کمر. دور باسن رو هم که داشتیم 96 تو مرحله قبل برای عرض کات تقسیم بر 2 کردیم، 96 رو تقسیم بر 2 میکنیم میشه 48. این هم میشه 1/2 دور باسن. حالا باید اختلاف این 1/2 دور کمر و 1/2 دور باسن رو به دست بیارم. 1/2 دور باسن شد 48 منهای 1/2 دور کمر شد 34 منهای همدیگه میکنم میشه 14. این عدد 14 رو یک بار تقسیم بر 2 میکنم، یعنی اختلاف 1/2 دور باسن و 1/2 دور کمرتون هر چقدر که شد یک بار تقسیم بر 2 میکنید. برای من 14، ممکن برای شما 16 باشه.
10 باشه، هر چقدر که بود تقسیم بر 2 میکنیم. این عددی که به دست میاد میشه عمق پنسهای داخلی دامنمون. حالا همین عدد رو یک بار دیگه تقسیم بر 2 میکنیم. پس این 7 رو یک بار دیگه تقسیم بر 2 میکنم که میشه 3.5. حالا این 3.5 رو یه بار به اضافه نیم میکنم، میشه برای جلو. یه بار منهای نیم میکنم، میشه برای پهلوی پشت. یک محاسبات خیلی ساده است اما نتیجه خیلی دقیقی بهتون میده. خب پس ببینید الان من متوجه شدم که پنس پهلوی من در قسمت جلو باید میزانش 4 باشه. از خط پهلو به اندازه 4 سانتی متر میرم، علامت میزنم. پنس پهلو پس اینجا شد 4 سانتی متر. طبق محاسباتی که کردم برای قسمت پشت 3 سانتی متره. پس از این قسمت میرم به سمت پشت. گفتیم این ور برای پشت، این ور برای جلو. از خط پهلو به اندازه 3 سانتی متر میرم به سمت پشت و علامتش رو میزنم. حالا به کمک خطکش منحنی این علامت ها رو وصل میکنم به خط باسن و یک مقدار هم تا بالا امتدادش میدم. از این سمت هم به همین ترتیب. پهلوی دامن به صورت یک خط صاف نیست، به صورت خط منحنیه. این رو هم به بالا امتداد میدم. حالا روی این حد فاصلی که به بالا امتداد دادم 1 سانت علامت میزنم. پس این فاصله شد 1 سانتی متر. این خط رو هم که به بالا امتداد دادم 1 سانت اینجا رو علامت میزنم. اینجا میشه 1 سانتی متر، یعنی 1 سانت به سمت بالا امتداد دادم. حالا باز به کمک خطکش منحنی این علامت رو وصل میکنم به وسطایی. ببینید این فاصله اگر وسطش رو به دست بیارم به این صورت خط کمر رو میکشم. پس نکته بعدی این که خط کمر به صورت یک خط صاف نیست، به صورت یک خط منحنیه. اینجا هم به همین ترتیب. اصلا خود این خط رو که بکشین، هلالتون اگه نرم باشه به وسطای خط که بشه دیگه 0 میشه. خب این از پنسهای پهلو که این قسمت ها دور ریز میشن. حالا میخوام بیام و پنسهای داخلی رو بکشم. گفتیم که عمق پنس داخلی ما هم در قسمت جلو و هم در قسمت پشت مشترکاً 7 سانتی متره. خب حالا پنسهای داخلی یک مقدار قاعده و قانون دارن. طبق قانون شما قانون پنسها به قسمت جلو، پنس جلو فقط و فقط 2 سانتی متر میتونید عمق پنس بدید. بیشتر از 2 سانتی متر نمیتونید عمق پنستون باشه. پس من از این 7 سانتی که اینجا دارم 2 سانتی مترشو میدم به سمت جلو و 5 سانتی مترش میمونه به سمت پشت. خب حالا میخوام جای پنس جلو رو مشخص کنم. از این قسمت انتهای پهلو به اندازه 6 الی 8 سانتی متر میرم و علامت میزنم. حالا از این علامت به اندازه 2 سانتی متر، گفتیم حد اکثر 2 سانتی متر میتونیم پنس داشته باشیم، میام و علامت بعدی رو میزنم. پس اینجا میزان پنسمون رو، عمقش رو مشخص کردم. حالا وسطش رو پیدا میکنم. وسطش اینجاست. میخوام خط مرکز پنسم رو بکشم. باید خط مرکز پنستون به قسمت بالای کمرتون قائمه باشه. یعنی شما قاعده گونیا رو میذارید روی خط جدید کمری که داشتین، یعنی خط قرمز رنگ، و میاید به اندازه 8 الی 10 سانتی متر پایین میاید و علامت میزنید. ببینید الان این خطی که اینجا دارم این بالا قائم است و یک مقداری حالت اوریب پیدا کرده، خط صاف نیست. چرا این کار رو میکنم؟ چون اگر من این خط رو ببینید الان این قسمت اینجا گونی است، اگر این گونیا مانند رو نداشته باشم موقعی که میخوام پنسم رو بدوزم قسمت بالا کشیدگی پیدا میکنه و یک لیویرهایی به صورت مورب توی پهلوی دامنتون ایجاد میشه. پس حواستون به این نکته خیلی باشه. این شد از پنس قسمت جلو. این پنس دیگه کاملا حالا دوخته میشه و یا اینکه توی مدل سازی های بعدی از این پنس برای مدل سازی استفاده میشه. خب حالا میایم سراغ قسمت پشت. از این 7 سانتی متر پنسی که داشتیم 2 سانتی مترش رو دادیم به قسمت جلو، 5 سانتی متر میمونه. این 5 سانتی متر رو باید 2 تا پنس کنن. چرا؟ چون ما در قسمت پشت نمیتونیم عمق پنسامون رو بیشتر از 3 سانتی متر داشته باشیم. پس من میتونم 1 پنس یا 2 پنس در قسمت پشت داشته باشم به شرط اینکه عمق پنسام از 3 سانتی متر بیشتر نشه.
الان من اینجا 5 سانتی متر اضافه تر دارم، پس نشون میده که من باید 2 تا پنس داشته باشم، یک پنس 3 سانتی، یک پنس 2 سانتی. ممکن بود که عدد این قسمت اختلافی که اینجا داشتین عمق پنس داخلی شما مثلا عدد 6 باشه. اگر عدد 6 بود شما 2 سانتش رو میدادید به قسمت جلو، 4 سانت میمون. این 4 سانت میشد یک پنس 3 سانتی، یک پنس 1 سانتی. ممکن بود 5 باشه. اگر 5 بود دوباره 2 سانتش رو میدادید به قسمت جلو و این دفعه فقط یک پنس پیدا میکرد قسمت پشت که یک پنس 3 سانتی بود. خب حالا فرض کنین همین عدد 7 رو داریم. من میخوام 2 تا پنس بدم، یک پنس 3 سانتی و یک پنس 2 سانتی. اندازه 5 الی 7 سانتی متر میام و یک علامت میزنم. یه نکته رو بهتون بگم که در قسمت جلو فراموش کردم. من اینجا گفتم به اندازه 6 الی 8 سانتی متر میریم و علامت میزنیم. 6 برای اندامهای کوچیکه، 7 برای اندامهای متوسط و 8 برای اندامهای بزرگی که میریم و علامت میزنیم. حالا بلندی ساسون یا پنسمون هم بستگی داره به این علامت. گفتم به اندازه 8 الی 10 سانتی متر پایین میایم و بلندی پنسمون رو مشخص میکنیم. اگر شما اینجا عدد 6 رو اومدین داخل، بلندی پنستون میشه 8. اگر عدد 7 رو اومدید، بلندی پنستون میشه 9 و اگر عدد 8 رو اومدین، بلندی پنستون میشه 10. پس بلندی پنستون به میزانی که شما از این قسمت داخل رفتید بستگی داره. خب حالا اینجا هم همینطور به اندازه 5 الی 7 سانتی متر میرم داخل و علامت میزنم. اندامهای کوچیک 5، اندامهای متوسط 6 و اندامهای بزرگ به اندازه 7 سانتی متر علامت میزنیم. حالا از این علامت به طرفینش به اندازه، من میخوام اول یه بار پنس 3 سانتی بدم. نصف 3 که میشه 1.5 رو میام به سمت راست، نصفش رو میرم به سمت چپ. همین علامتی که اینجا داشتم خط مرکز پنسه، قاعده گونیا رو میذارم و به صورت یک خط صاف به اندازه 13 الی 15 سانتی متر پایین میام و مشخص میکنم. پس اینجا شد به اندازه 13 تا 15 که باز ببینید اگر 5 بود 13، اگر 6 بود 14 و اگر 7 بود عدد 15 رو شما پایین میاد و بعد وصلش میکنم به دو سر پنسم. پس این از پنس 3 سانتی من. خب یه پنس 2 سانتی دیگه هم دارم. میام این فاصله تا این فاصله، یعنی باقی مونده فاصله رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود نصفش رو به دست میارم. خب چقدر دیگه من پنس دارم؟ من به اندازه 2 سانت دیگه مونده که پنس میگیرم. از این 2 سانت 1 سانتش رو میرم به سمت راست این علامت، 1 سانتش رو میرم به سمت چپ این علامت. مجدد قاعده گونیا رو میذارم روی این خط قرمز رنگ و به صورت یک خط عمود. ببینید الان این علامتی که من کشیدم یک خط مورب مجدد و این دفعه به اندازه 12 تا 14 سانتی متر پایین میام. پنس دومتون ارتفاعش از پنس اولتون 1 سانت باید کوچیک‌تر باشه و بعد وصل میکنم به دو سر این علامت. و اینها پنس هایی هستن که یا دوخته میشن یا توی مدل سازی ها ازشون استفاده میشه. این دوتا پنس قسمت پشت و الگوی دامن تنگ یا راسته شما برای افرادی که سایز نرمال و عادی دارن اینجا کشیده میشه. ما الان فعلا داریم روی سایز استاندارد، روی سایز بندی این الگو رو آموزش میدیم. در ادامه چالش های اندامی رو براتون توضیح میدم. بیایم سراغ زمانی که ممکنه شما اینجا عمق پنسی که دارین مثلا 4 سانتی متر باشه. وقتی عمق پنستون 4 سانتی متره یا 5 سانتی متره، پس عمق پنس داخلیتون 5 سانتی متره. 2 سانتی مترش رو میدیم به قسمت جلو. 5 منهای 2 میشه 3. 3 سانتی متر میمونه برای قسمت پشت. ما فقط یک پنس دیگه میتونیم داشته باشیم، چون گفتیم حد اکثر میزانی که میتونیم به پنس بدیم میزان 3 سانتی متر. چرا نمیتونیم بیشتر پنس بدیم، عمق رو بذاریم؟ به خاطر اینکه اگر این کار رو بکنیم ما باید طول پنسمون رو هم بلندتر کنیم. پس طول پنسمون یک بستگی داره به این که چقدر داریم از خط پهلو فاصله میگیریم. مثلا اینجا گفتم اگر من 5
سانتی متر داشته باشم بیام جلو 13 سانتی متر میام پایین. پس طول پنسمون یکی به جاش ارتباط داره، یکی دیگه به عمقش بستگی داره. هر چقدر عمق پنستون بیشتر بشه بلندیش هم باید بیشتر بشه. ببینید اینجا مثلا من پنسم 2 سانتی متر بود 8 تا 10 سانتی متر اومدم پایین. اینجا پنسم 3 سانتی متر بود 13 تا 15 سانتی متر اومدم پایین. پس عمق پنسم در بلندی پنسم تاثیر داره. خب من اگر بخوام این پنس رو بیشتر بگیرم خط پنسم بلندتر میشه و دامنم رو دفرمه میکنه. یا اگر بیام میزان بیشتری پنس بگیرم، مثلا به جای اینکه 4 سانتی اینجا 5 سانتی متر من فضا دارم، به جایی که یه 3 سانتی یه 2 سانتی بگیرم بیام 5 سانتی متر یک پنس 5 سانتی بگیرم، اینجوری باعث میشه یک لیویرهایی در قسمت پهلوی دامنتون ایجاد بشه. پس ماکسیموم مقداری که برای پنس در پشت میتونید بگیرید 3 سانتی متره و در قسمت جلو 2 سانتی متره. خب حالا فرض کنید من اینجا 3 سانتی متر دارم، میخوام یک پنس 3 سانتی بگیرم. دامن من در قسمت پشت یک پنس هست. میام این فاصله کمر رو، اصلا پنس های آبی رو کاری ندارم، فکر میکنم نیست. این قسمت رو ببینید، از اینجا تا اینجا رو اندازه میزنم، نصفش رو پیدا میکنم، علامت میزنم، سر گونیا رو میذارم، به اندازه 13 تا 15 سانتی متر پایین میام. ببینید خط ما یه حالت موربی پیدا کرد و نصف 3 سانتی متر یعنی 1.5 به راست 1.5 به چپ میرم، علامت میزنم و دیگه اینجا دامن من در قسمت پشت یک پنس داره. این حالت زمانی اتفاق میفته که اختلاف کمر و باسن افراد زیاد نیست. وقتی اختلاف کمر و باسن زیاد میشه فضای پنس و مقدار پنس شما هم بیشتر میشه. خب حالا اینا الگوسازی برای افرادی بودن که در نگاه اول وقتی شخص رو داریم میبینیم اندام نرمالی داره، یا اصلا شما میخواین بر اساس سایز بندی یک دامن رو آماده کنید. این دامن دیگه الان آماده است که بر اساس سایز بندی و بر اساس افراد نرمال آماده است که روی پارچه انداخته بشه. فقط کافیه که این خط رو برش بزنین و تکیه پشت و جلو از همدیگه جدا بشه. حالا اگر شخص شرایط اندامی داشت، یعنی باسن برجسته داشت، پهلوی برجسته یا شکم برجسته داشت، من این دامن رو چجوری باید براش متناسب سازی و شخصی سازی بکنم با اندام شخص؟ ببینید ما 3 تا علاوه بر این اندازه های اصلی 3 تا اندازه دیگه داریم. اندازه جلو تا زمین، اندازه پهلو تا زمین و اندازه پشت تا زمین. اندازه جلو تا زمین شما سر متر رو روی اون نواری که دور کمر بستید برای اندازه گیری میذارید و تا پایین زمین رو اندازه میزنید. اندازه پهلو تا زمین متر رو روی همون نوار میذارید، همون طنابی که دور کمر شخص برای اندازه گیری بستید میذارید و مجدد تا پایین رو اندازه میزنید. پشت تا زمین هم همینطور. حواستون باشه جلو تا زمین اگر که شخص شکم برجسته داره متر دقیقاً باید از روی برجستگی شکم رد بشه و در پشت از زمین هم متر باید دقیقاً روی کمر گذاشته بشه، از روی برجستگی باسن عبور بکنه و تا پایین رو اندازه بزنیم. این 3 تا اندازه رو ما داریم. ببینید مثلا الان توی یک نمونه فرضی جلو تا زمین 100، پهلو تا زمین 101، پشت تا زمین 100. ما اون عددی رو که از همه کوچیک‌تره رو ملاک کارمون قرار میدیم. مثلا اینجا جلو تا زمین 100، پشت تا زمین هم 100، پس اینا کمتر هستن. میبینم پهلو تا زمین 101، متوجه میشم چون این مقدار از این دوتای دیگه بیشتره، متوجه میشم که این شخص شرایط اندامی پهلوی برجسته داره. بذارید یه مثال دیگه براتون بزنم. مثلا یک شخصی اندازه گرفتیم جلو تا زمین 99، پهلو تا زمین 98، پشت تا زمین 100. اینجا رو ببینید، من میام اونی که ثابت‌تر، اونی که از همه کوچیک‌تره رو در نظر میگیرم. اینجا پهلو تا زمین 98، این میشه معیار من. خب الان جلو تا زمین بیشتره، پشت تا زمین هم بیشتره، یعنی این شخص شرایط اندامی چون جلو بیشتره شکم برجسته و چون اینجا باز هم نسبت به این پهلو به این عدد کمتر پشت هم بیشتره، یعنی باسن برجسته داره. پس شما اون عددی رو که از همه کوچیک‌تره رو در نظر میگیرید، معیار قرار میدین، عددهای بعدی رو نسبت به اون عدد میسنجین و این
نکته هم توجه کنین که اگر اندازه‌گیری هاتون درست و دقیق باشه این اختلاف نباید بیشتر از 2 سانتی متر باشه. یعنی اگر شما مثلا اومدین پهلو تا زمین اینجا 98، پشت تا زمین 101 بود، 98 تا 101 اختلافش 3 سانته. اگر دیدین همچین اتفاقی افتاد بدونین توی اندازه‌گیریتون دچار اشکال شدین، چون در بدترین حالت و آنورمال ترین حالت اندامی شخص اختلاف اینها دیگه بیشتر از 2 سانتی متر نمیتونه باشه. خب بریم ایراد اندامی های شکم برجسته، پهلوی برجسته و پشت برجسته رو توی دامن با هم دیگه برطرف کنیم. اولین شرایط اندامی که میخوام راجع بهش صحبت کنم باسن برجسته است. شرایطی که شخص برجستگی باسن داره و طبق اندازه هایی که قبلا بهتون گفتم متوجه شدیم که برجستگی باسن شخص به چه اندازه است. گفتیم این مقدار بیشتر از 2 سانتی متر نباید باشه. الان من میخوام حالتی رو بهتون بگم که دیگه ماکسیموم مقدار یعنی 2 سانتی متر رو داشته باشه. میایم به موازات خط باسنمون یک خط به انتهای پنسمون میکشیم، یعنی از انتهای پنسمون یک خط صاف موازی با خط باسنم میکشم. این خط رو برش میزنم، زیرش کاغذ میچسبونم تا بتونم ادامه کارم رو انجام بدم. اگر که شما 1 پنسه باشین خب کارتون راحته. اگر که 2 پنسه باشین این پنس دوم رو هم تا پایین امتداد بدین که بتونین این ضلعش رو برش بزنین. پس این ضلع پنس و یکی از اضلاع این ضلع پنس و این خط آبی رنگی که اینجا کشیدم رو برش میزنم. خب ببینید به این صورت برش زدم. من برای اینکه اینجا بتونم کارم رو راحت انجام بدم این تیکه رو جدا کردم. این ضلع و خط آبی رنگ برش خورده شد. حالا به میزان برجستگی که من گفتم فرض میکنیم که 2 سانتی متر برجستگی دارم. از خط راستا اول ببینید این خط باسنم رو روی یک خط صاف فیکس میکنم، چون خیلی مهمه که راستای دامنم به هم نخوره. حالا به اندازه 2 سانتی متر من میرم بالا، علامت میزنم و این خط وسط پشت الگو رو میارم دقیقاً میذارم اینجا. ببینید این خط نباید از حالت صاف بودن و راستا بودنش خارج بشه. این نکته خیلی اهمیت داره که خط مرکز جلو و خط مرکز وسط پشت و خط مرکز وسط جلوی دامنتون به هیچ عنوان نباید کج بشه. خب حالا باید ببینید این رو جوری تنظیم بکنم هر فاصله که اینجا ایجاد شده اگر که 2 پنسه هستین باید جوری تنظیم بکنین که بین این 2 تا پنس ها پخش بشه به صورت مساوی. این قسمت هم که باید دقیقاً مماس باشه با لبه این خط پایینیتون. خب این پهلو رو به کمک خطکش منحنی اینجا رو اصلاحش میکنم. خب حالا اینجا یک فضایی ایجاد شد. این فضا رو باید حساب بکنم ببینم چقدر. اینجا حدود 1 سانتی متر، اینجا حدود 1.5 سانتی متر فضا ایجاد شد به بالای کمر من. پس کمر دامن من الان گشاد شده. خب حالا شما باید این فضا رو تقسیم کنید توی این ساسون هایی که دارین. این ساسون اولیتون اگر 3 سانتی مترش رو شما پر کردین و 3 سانت رو گذاشتین دیگه نمیتونین به این فضا ایجاد کنین. ببینید یک اینجا داریم، 1.5 اینجا داریم، میشه 2.5. این 2.5 رو دیگه شما هیچی ازش رو نمیتونید به این پنس اولی بدین چون 3 سانتی مترش رو دادید. اگر نداده بودین یک پنسی کمتر از پنس 3 سانتی بود میتونستین به اندازه‌ای که این پنس بشه 3 سانتی متر از این فضا بهش تزریق کنید. خب حالا فرض میکنیم اینجا پنس اولیه‌مون 3 سانت بوده و من دیگه نمیتونم به این فضایی بدم. میام سراغ پنس دومم. پنس دومم اگر جا داشت، مثلا پنس دوم من فرض کنید این پنس یک پنس 2 سانتی بود، من از این 2 سانتی من به این پنس 2 سانتی متری میتونم به اندازه 1 سانتی متر دیگه فضا بدم که بشه به اندازه 3 سانتی متر، چون گفتیم ماکسیموم 3 سانتی متر میتونه باشه. پس از این 2.5 1 سانتش رو میدم به این پنس، میشه 3 سانتی متر. این 2.5 1 سانتش رو دادم، 1 سانت و نیم دیگه مونده. این 1 سانت و نیم رو از پهلو کم میکنم. از اینجا میام به اندازه 1.5 میام و به صورت هلال وصل میکنم به پهلو.
به این صورت. اگر هم که فضای پنس دومتون 3 سانتی متر بود، باز هم به این پنس دیگه نمیتونستین چیزی اضافه بکنید و میمدین این مقدار 2.5 رو کلا از پهلوها کم میکردین. توی الگو سازی هم فراموش کردم یک نکته رو بهتون بگم. اگر که شما اومدید و این عمق پنس داخلیتون رو حساب کردین و مثلا شد 9 سانتی متر، 2 سانتی مترش رو میدین به این فضا، 7 سانتی ببینید 9، 2 سانتی مترش رو میدین به جلو، 7 سانتی متر میمونه. از این 7 سانتی متر 3 سانت میدید به پنس اول، 3 سانت میدید به پنس دوم، میشه 6 سانتی متر. 1 سانتی متر دیگه میمونه. این 1 سانتی متر رو بعد از پهلو رد بکنید. حواستون باشه تحت هیچ شرایطی ما نمیتونیم عمق پنس ها رو از 3 سانتی متر بیشتر بکنیم. اینجا هم به همین ترتیبه. حالا میام و جای پنس ها رو مجدد مشخص میکنم، چون جای این پنس ها الان دیگه تغییر کرده. این فاصله رو از این گوشه همون کارهایی رو که برای رسم پنس تو مرحله اولیه انجام میدادیم انجام میدیم. از اینجا به اندازه 5 تا 7 سانتی متر میرم، علامت میزنم. به طرفینش به اندازه 1.5 پنسم میرم. این پنس که حالت سر جای خودش میمونه، تغییر نمیکنه. این پنس اول. پنس دوم مابقی این پنس فاصله رو نصف میکنم، هر چقدر که بود. به طرفینش به اندازه عمق پنسم. ببینید ما 1 سانت بهش خواستیم، 1 سانت بهش فضا بدیم. 2 سانت هم خودش داشت، میشه 3 سانت. پس 1.5 به راست میرم، 1.5 به چپ میرم و پنس جدیدم رو میکشم. اگر هم که یک پنسه بود کارتون، باز به همین ترتیب. حواستون باشه که این خط مرکز پنستون هم باید به یک صورت یک خط صاف باشه. این میشه پنس اول، این هم میشه پنس دوم. فقط حواستون باشه موقعی که دارین پنس رو رسم میکنین، پنس دومتون باید به همون اندازه ارتفاع 12 تا 14 سانتی متری باشه که توی مرحله رسم الگو گفتیم. الان شرایط اندامی باسن برجسته برای این دامن برطرف شد. دومی شرایط اندامی که میخوایم صحبت کنیم راجع به شکم برجسته است. زمانی که هم در ظاهر شما وقتی شخص رو آنالیز میکنید میبینید شکم از قسمت روبرو برجسته است و طبق اندازه هم که بهتون گفتم متوجه میشین که برجستگی شکم وجود داره. کاری که میکنین روی قسمت جلو، شکم برجسته ایراد اندامی که در قسمت جلوی الگو باید برطرف بشه. یک خط صاف از انتهای پنسمون به موازات خط باسنمون رسم میکنیم. حالا این خط رو باید برش بزنم. یکی از اضلاع این پنس رو هم باید برش بزنم، یه تیکه کاغذ بچسبونم تا بتونم ادامه کارم رو انجام بدم. خط رو برش زدم، یکی از اضلاع پنسم رو هم باز کردم، یه تیکه کاغذ چسبوندم و این خط باسن رو دقیقاً به صورت یک خط صاف چسبوندم. حالا به اندازه‌ای که اختلاف داشتم، ببینید فرض کنیم پهلو تا زمین 98، جلو تا زمین 99. 1 سانت اختلاف قسمت جلو تا زمین و پهلو تا زمینه، 1 سانت برجستگی شکم دارم. پس حالا من میام 2 سانتش رو، ماکسیمومش رو بهتون میگم که بخوایم نهایت ماکسیموم 1 سانت 2 سانت هر چقدر که بود از این قسمت بالا میرین و این قسمت رو ببینین باید این خط قسمت جلو مثل خط مرکز پشت که گفتم باید یک خط صاف باشه. به هیچ عنوان این خط صاف شما از راستا نباید خارج بشه. حالا این انتها رو میارم و به اینجا میچسبونم به این صورت. اینجا یک فضایی به صورت عوضمان خود به خود ایجاد میشه. این فضا رو اندازه میزنم، هر چقدر که بود میام و از قسمت پهلو ردش میکنم. دیگه من نمیتونم به قسمت فضای پنسم چیزی اضافه بکنم، چون حد اکثر مقدار پنس ما 2 سانتی متر بود و ما 2 سانتی متر رو همون ابتدای کار به ساسونمون دادیم و این رو به صورت یک خط صاف آرایشش میکنم. این قسمت دور ریز میشه و حواستون باشه موقعی که میخواید این رو آرایشش کنید از قسمت پهلو اینجا نیاین از قسمت باسنتون چیزی کم بکنید باسنتون تنگ بشه. ببینید در راستای باسن اومده، فقط از اینجا این اضافات دور ریز شده. حالا باید جای پنس رو دوباره مشخص بکنیم.
از این گوشه چون جابجا شده دیگه الان پنس ما به اندازه 6 الی 8 سانتی متر، هر چقدر که تو مرحله اول اومده بودم پنسم رو 2 سانتی مترش رو میدم، گونیا رو مرکزش رو پیدا میکنم، وسطش رو به این صورت باید بذارید. ببینید قاعده گونیاتون باید کاملا صاف باشه و پنس جدیدتون رو میکشید. اضافات دورریز میشه و ایراد اندامی شکم برجسته توی این الگو هم برطرف شد. سومین حالتی که وجود داره اینه که شخص پهلوی برجسته داشته باشه. ببینید پهلو تا زمین 101 بود، جلو تا زمین و پشت تا زمین 100 بودن، یعنی پهلو از این دوتا قسمت بیشتر بود. برای رفع ایراد اندامی پهلوی برجسته هم احتیاج به الگوی جلو دارم و هم الگوی قسمت پشت. این دوتا الگو رو کنار هم دیگه قرار میدم. از انتهای ساسون بزرگم ممکنه الگوی شما یک پنسه یا 2 پنسه در قسمت پشت باشه. از انتهای ساسون بزرگم یک خط صاف به موازات خط باسن رسم میکنم. همین خط رو ببینید دقیقاً این دوتا الگو باید کنار همدیگه باشن. همین خط رو به سمت مقابل هم امتدادش میدم، یعنی در قسمت الگوی جلو هم همین خط رو امتداد میدم. حالا این دوتا خط رو قیچی میکنم و زیرش کاغذ میچسبونم. به اندازه‌ای که باید عوضمان بدم، به اندازه اختلافشون، برجستگی پهلومون. الان اینجا 1 سانتی متر 1 سانتی متر گفتیم، نهایتا میتونیم تا 2 سانتی متر ما این کار رو انجام بدیم. بالا میرم علامت میزنم و این قسمت رو ببینید به این صورت الان باید این سر قسمت پهلو به اینجا وصل بشه و به این صورت این رو من فیکس کنم. اینجا دیگه کاری به ساسون ها نداریم. اینجا هم همینطور. اینجا رو میذارم و قسمت مرکز پشت رو به این صورت قرار میدم. اتفاقی که میفته خط مرکز جلو و خط مرکز پشت از حالت صاف بودن خارج میشه که گفتیم نباید این اتفاق بیفته. میام و این خط پایینی رو به سمت بالا، خط پایین رو امتداد میدم، نه اینکه بیام خط بالا رو صاف بکنم که اینجا یه حجمی اضافه بشه. خط پایین رو به سمت بالا به صورت یک خط صاف امتداد میدم. اینجا هم همینطور در راستای خط پایین میرم تا بالا و این قسمت ها دور ریز میشه. خب این مقداری که دور ریز شد باید از قسمت پهلو اضافه بشه. هر چقدر اینجا دور ریز شد اینجا هم به همون مقدار و اینجا هم به همون مقدار میام و علامت میزنم و با خطکش منحنی اینها رو وصل میکنم. چون این شخص پهلوی برجسته داره، موقعی که میخواین این قسمت رو اندازه بزنید و بعدش بیاین با خطکش منحنی وصلش بکنین، بهتره که از قسمتی که حالت پرتری داره استفاده کنیم. ببین الان خطکش منحنیه، من از اینجاش میتونم استفاده کنم، از اینجاش هم میتونم استفاده کنم. سعی میکنم یک مقدار پرتر این قسمت رو طراحی بکنم که دامنم از قسمت پهلو تنگ نشه. خب این قسمت دوریز شد، این قسمت اضافه شد. حالا دوباره جای پنس ها تغییر میکنه. از این قسمت به اندازه 6 تا 8 سانتی متر میام علامت میزنم. این یک کوچولو تغییر میکنه. قسمت جلو چون مقدار کمتری جابجا شد، این رو مجدد میکشم. البته اندازه پنستون رو نباید بلندتر کنید. این یکی هم که شبیه حالتهای قبلی، از اینجا به اندازه 5 تا 7 سانتی متر میام. هر چقدر که توی مرحله اول اومدم از طرفین میزان پنسم رو میرم و پنسم رو میکشم. به این صورت این قرمز رنگ ها پنس های جدید الگوی ما هستن که ایراد اندامی پهلوی برجسته توی این الگوها برطرف شد. حالا ممکنه که ببینید حالت اینجایی که گفتم شخص هم
شکم برجسته رو داشت، هم پشت برجسته رو داشت. یعنی ممکنه یک نفر هر دو ایراد اندامی رو همزمان با هم داشته باشه. ممکنه شکم برجسته همراه با پهلوی برجسته رو داشته باشه، ممکنه شکم برجسته و پشت برجسته رو داشته باشه، باسن برجسته رو داشته باشه، ممکنه پهلو و باسن رو با هم دیگه داشته باشه، ولی سه تاش رو با هم نمیتونه داشته باشه، چون به هر حال یکیشون از بقیه کمتره. خب اگر که شما شخص دو تا ایراد اندامی رو همزمان با هم داشت، شما هر دو شرایط اندامی رو که بهتون آموزش دادم باید روی الگوتون برطرف کنید. اما اگر یکی از ایراد اندامی ها با پهلو بود، مثلا جلو شکم برجسته و پهلو رو داشت و یا پشت برجسته و پهلو رو داشت، اول اون ایراد اندامی باسن یا شکم رو برطرف کنید، بعد ایراد اندامی پهلو رو برطرف کنید، چون این صاف بودن خط مرکز وسط ما خیلی اهمیت داره. پس اول اصلاحات رو روی اون قسمتی انجام میدین که مربوط به خط وسطه. خب حالا این دامنی که بهتون آموزش دادم یک دامن تنگ یا راست است. چرا دامن تنگ یا راست است؟ به خاطر اینکه ببینین از قد باسن به پایین ما هیچ چیزی رو نه اضافه کردیم نه کم کردیم، به صورت یک خط صاف تا پایین امتداد پیدا میکنه. شما اگر بخواین این دامن رو استفاده کنین میتونه قدهای مختلفی داشته باشه، ولی حتما باید یک چاک پشت دامنتون شما طراحی بکنین، چون اگر چاک نداشته باشه اصلا نمیتونین توی این دامن حرکتی داشته باشین و ممکنه زمین بخورین. خب و قد چاک هم بستگی داره به قد دامن شما، نمیتونیم یک اندازه واحدی رو برای همه چاک ها در نظر بگیریم. قد دامن شما هر چقدر که بود از خط باسن به اندازه 10 الی 15 سانتی متر پایین میایید و جاش رو مشخص میکنید. حالا این چاک میتونه به دو صورت باشه. چاک میتونه یا چاک بسته باشه یا میتونه چاک باز باشه. اگه چاک باز باشه که شما از خط باسنتون به اندازه 10 الی 15 سانتی متر پایین میایین، علامت میزنین. میتونه بیشتر هم، یعنی چاکتون کوتاه‌تر باشه، ولی اگر چاک کوتاه‌تر شد حرکت کردن زیاد راحت نیست. اگر هم که چاک بلندتر باشه خب پوشش‌دهی خیلی کمی داره و پاها خیلی بیشتر مشخصه، که دیگه حالا معمولا برای لباسای مجلسی استفاده میشه. استانداردش 10 تا 15 سانت بسته به خط دامن میایید پایین، اینجا رو علامت میزنید. اگر چاک باز باشه از این بالا تا پایین حالا دوخته میشه، زیپ دوخته میشه، بستگی حالا داره چه مدلی داشته باشین، و از اینجا تا اینجا به صورت باز میمونه. اما اگر بخواین چاکتون چاک بسته باشه باید یک فضایی رو اینجا شما طراحی کنید که چاک بسته در واقع همون چاک پیلیه. خب میایین از این قسمت به اندازه 4 سانتی متر میایید، از اینجا هم به صورت 4 سانتی متر حتما باید به صورت گونیایی باشه و این دوتا علامت رو به هم دیگه وصل میکنید و به صورت چاکپیلی پشت دامن لباستون دوخته میشه، مثل چاکپیلی که توی لباس ها دوخته میشه. اینم از نکات چاک که حالا شما بسته به مدلی که دارین میتونین زیپ مخفی رو تو قسمت کمر پشت بزنید، تو قسمت پهلوها بزنید و کمری های مختلف رو برای این مدل دامن طراحی کنید. این دامن اساس و بیس برای دامن های دیگه مثل دامن های فون که 3 مدل فون داریم و دامن خمری. اگر این آموزش رو دوست داشتین و دوست دارین که توی فصل پاییز دامن های زیبا بپوشین، این آموزش رو ازش حمایت بکنین. خوشحال میشم که نظراتتون رو با من در میون بگذارید و اگر که دوست داشتین دامن‌های فون رو هم بهتون آموزش بدم توی کامنت ها بگین که دامن‌های فون شماره 1، 2 و 3 رو توی ویدیوی بعدی بهتون آموزش بدم.